شهیدان زنده به خوبتی کجایید ای سبکبالان عاشق، کجایید ای سبکبالان عاشق، پرنده طرز مرغان هوایی. شهیدان زنده همه رفتند و تنها مانده ام من، همه رفتند و تنها مانده ام من، ز همراهان خود. محمد رسول الله، محمد رسول الله، علی ولی الله، علی ولی الله، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، خبر این بود که یک سرو رشید